سلام دوستان گلم، میخوام براتون نون لواش درست کنم. خب دوستان نازنینم، من 400 گرم آرد و الک کردم. از آرد گندم استفاده میکنم، همون آرد نونوایی یا حالا همون آرد معمولی که همیشه باهاش نون درست میکنم. یک قاشق چای خوری مایه خمیر میریزم، نمک، دو قاشق چای خوری نمک میریزم. نمکش دیگه بستگی به خودتون داره، کم یا زیاد. دویست میلی لیتر آب گرم، آبو کم کم اضافه میکنم. دو قاشق غذاخوری روغن، بعد از اینکه روغن رو اضافه کردید دیگه کمتر میچسبه، خمیرتون زود جمع میشه. ببینید سریع جمع شد خمیر. پنج دقیقه ورزش بدید، بچسبه یا نچسبه پنج دقیقه ورزش بدید. اینو همینطوری میذارم نیم ساعت یه جای گرم برونه، چون هوا یه مقدار گرم شده زودتر به عمل میاد و آبی که باش خمیر کردم اونم آبش گرم بود. خب پس تا نیم ساعت دیگه. دوستان نازنینم ببینید که فر من 250 بیشتر نداره، درجه فر من از 250 بیشتر دیگه نداره. خب اینم ببینید که من بالا و پایین فر رو روشن میکنم. ببینید من طبقه وسط قرار میدم نون یا کیک حالا هرچی رو همین پنجره. خب اینم بعد از استراحت، من نیم ساعت گذاشتم، دیدم که خیلی باد نکرده خمیر من، دوباره نیم ساعت دیگه گذاشتم شد یک ساعت. یه مقدار آرد میریزم رو میز. خیلی چونه های کوچیک درست میکنم، چون میخوام داخل تابه درست کنم و تابه من خیلی کوچیکه. دیگه نیازی به استراحت هم نداره، من همینطور که دونه دونه درست میکنم این هم استراحت خودشو میکنه. هر دفعه خیلی کم آرد میریزم و باهاش خمیر رو باز میکنم. یه دونه دیگه
همه رو به این ترتیب آمادهش میکنم. اگر که حرارت گازتون خیلی باشه نونتون زود میسوزه، اگر هم که خیلی کم باشه نونتون خشک میشه. متوسط باشه دیگه. ببینید به محض این که برگردوندم شروع کرد به باد کردن. هی یک سره پشت و روش کنید. دوستان من ماهیتابم رو عوض کردم، گفتم شاید این بزرگتره یا اون بزرگتره، جفتشون هم اندازه بودن. دوستان عزیزم اینم نونها آماده شدش، امیدوارم که خوشتون بیاد، شام درست بکنید و از خوردنش لذت ببرید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار. دوستان عزیزم به محض اینکه نونها رو همه رو از تاوه یکی یکی درش آوردید، روش یه مقدار با فرچه آب سرد بزنید اگر که میخواید نونتون نرم باشه. اگر که میخواید مثل من ترد باشه، خب هیچ، من داخل دو مدل ماهیتابه درست کردم، یه مدلش این شدش، یه مدلش هم که صاف و ساده بود، فرمی چیزی نداشت، این شدش.